بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 907 که عبارت از وان ویلیبراند دیزیز می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس نادر و عاجل مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض جوان 37 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه همراه با پری سینکوپال اپیزود از صبح همان روز. قرار حکایه مریض در 2-3 روز گذشته مواد غایطی مریض سیاه رنگ شده می باشه. البته صبح همان روز موقعی که به سر کار میره برای مریض دفعتا سرچرخی و متعاقبا به مریض پری سینکوپال اپیزود پیدا می گرده. البته مریض از کدام اعراض اعضای دیگر مثل دردهای صدری، پرش قلبی، عسرت‌های تنفسی و تکالیف جهاز هاضمه شاکی نمی باشه. از نقطه نظر پست مدیکال هیستوری مریض سابقه وان ویلیبراند دیزیز می داشته باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری، فامیلی هیستوری و همچنان مریض از کدام ادویه در خانه استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن و وایتال ساین یک شخص جوان بوده در کدام حالت دسترس قرار نداره. فشار خون مریض 145/88 بلند، حرکات قلب مریض رستینگ تاکیکاردیا می داشته باشه. نزد مریض کدام ارتوستاتیک چنجز دیده نمیشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات بدنی در اپیگاستریک مایلد تندرنس همراه با جس احساس می گرده. همچنان در معاینات مقعدی نزد مریض گوایک پازیتیو و مواد غایطی مریض سیاه رنگ می باشه. در معاینات لابراتواری در CBC مریض یک انیمیا، هموگلوبین مریض 9.8 و هماتوکریت 29.7 می باشه. پلیتلیت کاونت مریض 187,000 باردرلاین می باشه. البته کوآگولیشن پروفایل در حالت نرمال در CMP مریض یک متابولیک الکالوز یعنی کربن دی اکساید که در حالت نرمال 24 می باشه نزد مریض 29 می باشه. بقیه معاینات لابراتواری نزد مریض صورت میگیره unremarkable می باشه. اکسره مریض unremarkable بوده در تشخیص شما کمک نمی کنه. دکتر جوان ما در امرجنسی روم همراه با هماتولوژیست تماس میگیره. اونا توصیه میکنن که نزد مریض ترانسفیوژن 2 یونیت پکرد بلد سل صورت بگیره. همچنان هیومت پی که عبارت از انتی هموفیلیک فاکتور یعنی فاکتور 8 و وان ویلیبراند فاکتور می باشه 2400 یونیت IV every 12 hours برای 3 روز توصیه می گرده. همچنان کانسلتیشن ICU هم گرفته میشه. بعدها دکتر جوان ما مریض همراه با تشخیص پست هموراژیک انیمیا، GI بلیدینگ و وان ویلیبراند دیزیز مریض به تلومتری یونیت بستر میکنن. البته نزد مریض IV فلوید نورموسالین 125 ml در یک ساعت چالان میگرده.
2 یونیت بلاد ترانسفیوژن نزد مریض صورت میگیره. CBC مریض هر 4 ساعت بعد مانیتور میکنن. همچنان نزد مریض DDAVP 1 دوز داده میشه و هیومید پی 2400 یونیت every 12 hour برای 3 روز نزد مریض کانتینیو میگرده. البته در این وقت نزد مریض انتی پلیتلیت و انسید توصیه نمیگرده. همچنان دیپ وین ترومبوسیس پروفلاکسیس امرا با نوماتیک کامپرشن نزد مریض توصیه میگرده. برای جی آی پروفلاکسیس نزد مریض PPI پروتونکس every 12 hour توصیه میگردد. بعدها جی آی ایوالویشن نزد مریض صورت گرفته. انداسکوپی نزد مریض صورت میگیره که البته دیدنال آلسر امرا با اکتیو بلیدینگ تشخیص میگرده. البته دکتر جی آی توصیه میکنه که باید نزد مریض PPI ادامه داده شود و همچنان از انتی پلیتلیت و اسپرین جلوگیری گردد. البته با این تداوی آهسته آهسته وضع عمومی مریض بیبود میافه و HNH مریض استیبل میگرده و پلیتلیت کاونت مریض هم در این مدت استیبل میباشه. مریض امرا با 2 یونیت بلاد ترانسفیوژن همچنان 6 دوز هیومید پی و 1 دوز DDAVP وضع عمومی مریض بهتر شده. بعدها مریض به خانه امرا با اورال اومیپرازول 40 میلی گرم رخصت میکنند. بعدها مریض به هماتولوژی و جی آی کلینیک اپاینتمنت داده میشه. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره از این کیس دلچسب که عبارت از وان ویلبراند دیزیز می باشد جمع نموده قرار ذیل می باشد. وان ویلبراند دیزیز سبب عمده ارثی کوآگولیشن ابنورمالیتی را تشکیل می دهد که می تواند کسبی هم باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که وان ویلبراند فاکتور در اندوتیلیال و مگاکاریوسیت ساخته شده و در الفا گرانول پلیتلیت ذخیره می گرده. در وان ویلبراند دیزیز ابنورمالیتی وان ویلبراند فاکتور می تونه که از نقطه نظر کمیت و یا کیفیت باشه. فانکشن وان ویلبراند فاکتور برای تجمع و چسبیدن پلیتلیت در گلایکوپروتین رول عمده را بازی میکنه. همچنان باید به خاطر داشته باشین در عدم موجودیت وان ویلبراند فاکتور فاکتور 8 هم به زودی تخریب میگرده. باز هم در قسمت وظیفه وان ویلبراند فاکتور به خاطر داشته باشین که وان ویلبراند فاکتور به قسم کریر پروتین در انتقال و ذخیره فاکتور 8 رول بازی میکنه. یعنی در عدم موجودیت وان ویلبراند فاکتور فاکتور 8 به زودی تخریب میگرده. همچنان وان ویلبراند فاکتور در چسبیدن و همچنان اگریگیشن پلیتلیت در گلایکوپروتین 1B رول عمده را بازی میکنه. در حالت نرمال مقدار وان ویلبراند فاکتور در اشخاص مختلف متفاوت می باشه. به طور مثال اشخاصی که گروپ خون او می داشته باشند مقدار وان ویلبراند فاکتور در نزد از این مریضا پایین تر می باشه. همچنان تایروید هورمون و استروژن در ساختن وان ویلبراند فاکتور به قسم منبه و یا استیمولیتر کار کرده، بناهن در نزد از این مریضا میتونه که مقدار وان ویلبراند فاکتور بالاتر باشه. همچنان اشخاصی که از استروژن و یا برد کنترول پیلز استفاده میکنن میتونه که باعث بلند رفتن سوی وان ویلبراند فاکتور در نزد مریضا هم گردد. همچنان باید به خاطر داشته باشین که فاکتور 8 و وان ویلبراند فاکتور اکیوت فیز ریاکتنت بوده و در اشخاصی که امراض التهابی می داشته باشند و همچنان در اثنای اکسرسایز، پرگننسی، ادرنرژیک استیمولیشن مقدار وان ویلبراند فاکتور در نزد ازی اشخاص بلند می باشه. که از اینترنت گرفته شده نشان میده که مقدار و یا سوی وان ویلبراند فاکتور در اشخاصی که گروپ
او می داشته باشند، نظر به A, B و AB به مراتب پایین تر می باشه. در قسمت کلاسیفیکیشن وان ویلیبراند دیزیز به دو کلاس عمده تقسیم میشه. یکی از نقطه نظر کمیت که به نام Quantitative Abnormality of Van Willebrand Disease یاد میشه و دیگه از نقطه نظر کیفیت که به نام Qualitative Abnormality of Van Willebrand Disease می باشه که Qualitative فرمش با تایپ 2 2A 2B 2M و 2N کلاسیفای میگرده. تایپ 1ش که از نقطه نظر مقدار و یا quantitative abnormality وان ویلیبراند دیزیز می باشه با تایپ 1 و تایپ 3 کلاسیفای میگرده. تایپ 1 که تقریبا 80% واقعات وان ویلیبراند دیزیز تشکیل میده، partial deficiency وان ویلیبراند فاکتور یعنی سویه وان ویلیبراند فاکتور در حدود 5 تا 30% نرمال نزد مریضا می باشه. شکل سومش که کامپلیت دفیشنسی وان ویلیبراند فاکتور در نزد مریضا می باشه، تقریبا 5% واقعات تشکیل می ده. کلاس دوم که عبارت از کوالتیتیو دفیشنسی وان ویلیبراند فاکتور می باشه با 4 کلاس عمده 2A 2B 2M و 2N کلاسیفای می گرده. البته در شکل 2A معمولاً qualitative dysfunction بوده و در این شکل high و intermediate molecular weight وان ویلیبراند فاکتور multimers موجود نمی باشه. در شکل 2B که هم qualitative dysfunction می باشه increase affinity for platelet to glycoprotein 1B می باشه. در شکل 2M البته در اینجا های مولکولر ویت وان ویلیبراند فاکتور مولتیمرز موجود می باشه، اما پلیتلیت اگریگیشن فانکشن در نزد مریضا کم شده می باشه. بالاخره در شکل تایپ 2N که ای هم کوالتیتیو دیسفانکشن می باشه، مارک دیکریس افینیتی وان ویلیبراند فاکتور به فاکتور 8. معایناتی که در نزد مریضای وان ویلیبراند دیزیز صورت میگیره شامل فاکتور 8C می باشه که معمولا وظیفه کلاتینگ فاکتور 8 نشان میده، وان ویلیبراند فاکتور انتیجن که مقدار وان ویلیبراند فاکتور نشان میده، ریسیتوسین کوفاکتور اکتیویتی که معمولا وظیفه اگریگیشن پلیتلیت امرا با وان ویلیبراند فاکتور فانکشن بر ما نشان میده. همچنان وان ویلیبراند فاکتور مولتیمر که استراکچر وان ویلیبراند فاکتور نشان میده و بالاخره پلیتلیت فانکشن تست هم پلیتلیت اگریگیشن و چسبیدن پلیتلیت امرا با وان ویلیبراند فاکتور نشان میده. معاینات لابراتوری که در نزد مریضای وان ویلیبراند دیزیز صورت میگیره یکی عبارت از CBC معمولا انیمیا و ترومبوسایتوپینیا را نشان میده. همچنان در نزد مریضا PTT بلند میشه، نورمال بلیدینگ تایم. همچنان وان ویلیبراند فاکتور انتیجن در نزد مریضا مثبت می باشه. گلایکوپروتین 1B ریسپتور و یا ریسوتیسین کوفاکتور اس دلالت به کم شدن وان ویلیبراند فاکتور اکتیویتی در نزد مریضا میکنه. وان ویلیبراند فاکتور مولتیمر انالیسیس معمولا تایپ های مختلف وان ویلیبراند دیزیز بر ما نشان میده. همچنان گروپ خون معمولا در گروپ او وان ویلیبراند فاکتور نظر به دیگه اشکال یعنی AB و AB کمتر می باشه. از نقطه نظر اسباب وان ویلیبراند دیزیز میتونه که کسبی هم باشه. به طور مثال امراض سرطانی مثل مولتیپل مایلوما، نان هوجکین لمفوما، CLL، اسنشیال ترومبوسایتیمیا، پولیسایتیمیا ویرا، CML، ولمز تومور، همچنان ایمیون دیزیز مثل سیستمیک لوپوس اریتماتوسیس، در امراض دیگه مثل هایپوتایرویدیزم، VSD، اورتیک ستینوسیس، مایترال والف پرولپس، یوریمیا و هموگلوبینوپاتی. همچنان ادویه مختلف مثل والپوریک اسید، سپروفلاکسیسین، بعض انتیبیوتیک های دیگر هم میتونه باعث وان ویلیبراند دیزیز گردد. تداوی ارثی وان ویلیبراند دیزیز شامل دسموپرسین، همچنان ریپلیسمنت وان ویلیبراند فاکتور، انتی فایبرونولیتیک تریتمنت، استروژن و بالاخره تاپیکال ایجنت شامل می باشه.
در تداوی اشکال کسبی وان ویلبراند دیزیز، تداوی underlying condition باید در نزد مریضا صورت بگیره. همچنان در نزد از این مریضا هم میتونین از دزموپرسین استفاده کنین، وان ویلبراند فاکتور ریپلیسمنت، آی وی ایمیونوگلوبولین، کورتیکوستروید، پلازمافورسیس، همچنان ایمیونوسپرسیو مدیکیشن به طور مثال سایکلوفاسفامید در مریضای SLE و بالاخره فاکتور 7A هم در نزد مریضا توصیه میگردد. خانم های عامله که وان ویلبراند دیزیز می داشته باشند معمولا نزد از این مریضا دزموپرسین استفاده نمی گرده. اما فاکتور 8 در نزد از این مریضا باید بالاتر از 50% نگاه گردد. همچنان باید به خاطر داشته باشین پست دلیوری، یعنی 2 تا 4 هفته بعد از دلیوری شما میتونین که از وان ویلبراند فاکتور ریپلیسمنت هم استفاده نمایین. تیم دکتوران برای افغانستان افتخار دارند که در پهلوی شریک ساختن موضوعات تعلیمی جدید با نسل جوان در وطن، بایوگرافی پیشگامان طبابت در افغانستان را به معرفی میگیرند. ما از فامیل ها و نزدیکان این قهرمانان اصیل افغان خواهشمندیم که سوانح قطاران این بزرگان را با ما شریک سازند تا نسل های بعدی از این افتخارات آگاه گردند.